خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنیم. خب دوستان، تو این ویدیو قرار هستش که یکم به طور عمیق‌تر به مقوله مرور دوباره بپردازیم و سازوکارش رو یکم بیشتر توضیح بدیم. سر آخر هم چند تا سوال جواب میدیم. بچه‌ها، مرور یک رویداد، یک رخداد زمانی شروع میشه که ذهن فرد همه چیز مربوط به اون چی که در حال مروره رو ترتیب میده، ارنج میکنه. ترتیب دادن یعنی بازسازی قطعه قطعه رویداد با یادآوری جزئیات فیزیکی محیط اطراف. باز ببین داریم تکرار میکنیم. سپس رفتن به سراغ شخصی که تعامل باهاش برقرار شده و بعد متمرکز میشی به خودت که به نوعی احساسات خودت رو که در اون موقعیت آزاد کردی بررسی بکنی. یون خوان میگه که مرور دوباره با تنفس طبیعی و ریتمیک جفت شده. من میتونم بهتون بگم این اساسی ترین نکته‌ای بوده که جادوگران باستان در ارتباط با مرور دوباره کشف کردن. چون کلید مرور همین تنفسشه دیگه. دم و بازدم تا جایی که میتونید آروم و طولانی باشه. در عین اینکه سرباز کماکان به شکل باد بزنی از طرف چپ و راست و برعکس حرکت میکنه. مثلا این که میگیم باد بزنیم، دون خوان به عنوان یک بیننده از اصطلاح باد زدن رویداد استفاده میکنه. دقت میکنید؟ یعنی اینکه شما یک عمل انرژتیک دارید انجام میدید دیگه. همونطور که خدمتتون عرض کردم، دم فروبری و یه حرکت سر باعث میشه شما انرژی های به دام افتاده ای که درگیر خاطره و رویداد هستند رو بازیابی کنید. انرژی هایی که از کالبد شما در بیرون به دام افتاده رو باز پس بگیرید و با بازدم تارهای انرژی که از سایر کالبدها در شما گیر کرده رو باز پس بدید. حرکت باد بزنی فلسفهش به این برمیگرده. شما در واقع دارید انرژی رو باد میزنید. دقت میکنید؟ این تیپی هستش که از کالبد انرژی شما زوائد خاطرات زدوده میشه و شما احساس سبکی میکنید. پس از مرور کار خاصی باز انجام نمیدید تو ذهنت. یکی از بچه‌ها با سوال پرسیده بود یعنی تو ذهنمون چیکار باید کنیم؟ در واقع ذهنت میاد رویداد رو، اون رخداد مورد نظر رو از ابتدا تا انتها فقط بررسی میکنه، در حالی که بدن شما هر چیزی که ذهن روش تمرکز میکنه باد میزنه. امیدوارم که این رو متوجه شده باشید. یعنی شما باید بدونید که دارید باد میزنید، یعنی یک عمل انرژتیک در فرایند مرور دارید انجام میدید. این رو باید بدونید و ببینید که باعث بشه به هر حال پیوندگاه شما راحت‌تر حرکت بکنه. خب چی گفتن؟ مثلا اگر بتونی حال کودکی رو به یاد بیاری، پیوندگاه برمیگرده به زمان کودکی. بله. برای خود من موزیک‌های خاص یا حتی بوی نم دیوار که زمان بچگی زیاد بود پیوندگاه همو جابجا کنه. بله. همینجا هم که دوستمون گفتن بگم شده دیگه در موقعیت‌های خاصی مثلا قرار گرفتید، توی تاریخچه شخصیتون با یک سری موزیک‌های خاصی خاطره دارید. اینها میتونن کمک بکنن توی مرور مدرن به شما که جزئیات بیشتری رو یادآوری کنید. مثلا یکی از بچه‌ها گفته بود محرم‌های نمیدونم 15 سال پیش که کوبیتی پور میذاشتن خاطره داره دیگه. میگه اینو که یه دقیقه گوش میدم مثلا جزئیات زیادی یادم میاد. خب شما از هر تریکی میتونید استفاده کنید. یکی از تمرینات شننات که بتونن حالت ابرآوایی رو بدون مواد به یاد بیارن، در واقع به یاد آوردنش با به یاد آوردن‌های معمولی فرق داره، ولی به همون معنای جابجایی پیوندگاه که خدمتتون عرض کردم در مجموع باعث شناخت میشه. حالا این قضیه رو من بهتون توضیح خواهم داد. این مباحثش بیشتر توی کتاب پاشا آولار توضیح داده شده. در مجموع باعث شناخت میشه و داشتن معرفت لازمه حرکت به سمت آزادی است. بله بسیار عالی. آیا آنچه اکنون از اون رویداد مرور میکنم همونیه که اون موقع روی داده؟ این سوال شما فلسفیه. ببین فرض رو بر این بذاریم که پیوندگاه شما دقیقاً به موقعیت متناظر با اون رویداد تاریخچه شخصیتون حرکت کرده، میتونیم ادعا بکنیم دقیقاً همونه. منتها از نوع انرژتیک. دقت میکنید؟ یعنی به لحاظ منطقی که واضح اون نیست. میخوای مثلا از نوع منطق ریاضی این رو سوال بپرسی قطعاً اون نیست، چون پیوندگاه در دقت اول فیکس شده و الان تو در این تونان هستی. اما اینجا ما داریم میگیم یک مقوله انرژتیکی در میونه. شما به لحاظ انرژی سفر میکنید، بنابراین به لحاظ انرژی دقیقاً همون خاطره است.
و با این حال ذاتاً همون خاطره نیست دیگه، همون رویداده نیست دیگه، جزء گذشته زمانی شما محسوب میشه. به لحاظ انرژی بله یکیه. چرا میگیم منطقی؟ به لحاظ منطقی نیست، چون منطق ما رو در دقت اول فیکس میکنه و زمان رو به ما القا میکنه. قطعاً گذشته است به لحاظ منطقی، اما به لحاظ انرژی صرفاً شما یه چیز رو فرا میخونی و باز تجربهش میکنه. این من که اون نیست. نه چرا، اتفاقاً همون هست. وقتی شما پیوندگاهت رو به اون موضع جابجا میکنی دقیقاً اون من رو تجربه میکنی. اینو من قبلا هم توضیح دادم. سوال قشنگی ها توی جلسه پیوندگاه من گفتم متناظر با هر موضع نقطه تجمع یک من وجود داره. این من وقتی رشد میکنه در تونال، پیوندگاه هم داره حرکت میکنه به موازاتش و اصلا پیله انرژی تو داره بزرگتر و بزرگتر میشه. وقتی تو پیوندگاهت رو به عمق شیفت میدی برمیگردی به یکی از منهای گذشته، یعنی همون منی که باهاش اون خاطره رو تجربه کردی. دقت فرمودی؟ شاید الان در مرور امکانات بیشتری رو بتونیم ببینیم و به این معنی آیا همین مرور امکان و توانایی فاصله گذاری با همین لحظه اکنون رو نمیده تا بشه امکانات بیشتری رو در لحظه دید؟ دیگه متوجه نشدم چی پرسید. بچه‌ها تو کامنت ها کمک کن. در واقع در مورد امکانی که مرور فراهم میکنه براتون اشاره خواهم کرد که شما قشنگ مسئله ایگو رو درک خواهی کرد و دیگه اشتباهات گذشته، درگیری‌های احساسی گذشته رو تکرار نخواهید کرد. این یکی از مهمترین دستاوردهای مرور دوباره است. اوکی؟ دون خوان میگوید مبارزه با خود بزرگبینی یک مبارزه همیشگی تا پایان عمر است. آیا مرور دوباره هم این گونه هست؟ بله، پاسخ مثبت. من در ادامه بهتون توضیح خواهم داد که مرور هرگز پایان نمیپذیره، فقط تکامل پیدا میکنه. تا جایی شما پیش میرید اونقدر جزئیات رو فراخوانی میکنید که من یکی از سالکان اخیراً با آن تماس گرفت، میگه من در حدی دیگه مرور کردم که خاطره رو هر وقت قصد بکنم هر خاطره ای رو میتونم بیارم جلوی چشمم. وقتی یک پدیده برای ما رخ میدهد، پیله انرژی یا بدن انرژی کدامشان آن پدیده را بیشتر درک میکنم؟ من خیلی علاقه ندارم بین کالبد انرژی و پیله انرژی فرق بذارم. فرقی که میذارن صرفاً به این واسطه است که شما پس از مرگ ارگانیسم پیله انرژیت رو از دست میدی ولی کالبد انرژیت رو داری. این صرفاً فرقیه که هست. اما از دید یک بیننده انرژی دوتاش یکیه. یعنی شما پیلت فقط دیسینتگریت میشه، همین باز میشه. فقط این تخم مرغ باز میشه. یه پوسته تخم مرغی رو تصور کنید که باز میشه و شکل دود پیدا میکنه. اما سالکی که طبق اصول انضباط پیش رفته میتونه یک پارچگی این شکل دودی رو حفظ بکنه برای حتی یک بیکرانگی. دقت میفرمایید؟ بنابراین بطه به خشخاش نذارید روی تفاوت‌هاشون. آنچه که بینندگان در ارتباط با تجربیات ما میان توضیح میدند اینه که هر آنچه که تجربه می شود یک کپی کامل و بی عیب و نقصش در کالبد انرژی ما ذخیره می شود. اگر هم دقت کرده باشید من خیلی از پیله انرژی استفاده نمی کنم. گاهی از اوقات که فقط شکلش رو بخوام ملاف قرار بدم. همین. وگرنه این همون ماهیت هستی ماست دیگه. درسته؟ نقدن ما یک تخم مرغ هستیم. وقتی میمیریم دیگه تخم مرغ نداریم. یک شکل هبا داریم در واقع. چنان که ابن عربی میگه. و دون خوان میگه که بدن انرژی ما به طور کلی رویداد رو درک و تجربه میکنه. اما به زبان تخصصی پیوندگاه این نقطه پیوندگاه ماست که درک متناظر با اون رویداده رو برای ما حاصل میکنه ها. خیلی خوب دوستان، ممنونم که با ما همراه بودید. بقیه مطالب مرتبط به قضیه مرور دوباره رو موکول میکنیم به ویدیوهای بعدی.